کیفیت نماز خوندن در زمان جنگ رو براش تشریح فرمودند و بیان کردند که در زمان جنگ شما چطوری میتونید نمازتون رو بخونید. یعنی حتی در زمانی در جهاد که بهترین عمل به هر حال هست، بازم اونجا اجازه داده نشده که نماز کسی نخونه سر وقتش، نماز رو به تأخیر انداخته بشه. میفرماد که و اذا كنت فيهم فاقمت لهم الصلاه فلتكن طائفه منهم معك وليأخذوا اسلحتهم. زمانی که اگر شما در بین اونها باشید و نماز رو، یعنی در جهاد باشید و نماز رو برپا داشتین، پس میبایستی گروهی از اونها که با شما هستن، یعنی از مجاهدین با شما باشن، درسته، در صف نماز با شما باشن و اسلحه‌شون رو در دست بگیرن. دنبال آیه میفرماید که وقتی شما نمازتون رو، یه رکعت نمازتون کردید، بقیه نمازتون به هر حال میخونن و گروه بعدی میان پشت سر نماز میاد. خیلی داره قشنگ تشریح میکنه و توضیح میده و فقها بحث بسیار جالبی دارن، اصلا یک مفصلی دارن، یک فصل خالصی دارن برای جنگ نماز خوف، خب نماز ترس، یعنی نمازی که در انسان در جهاد میخواد بخونه، راه و روش هایی که این دشمن در طرف قبله باشه، در طرف قبله نباشه، چطوری نماز بخونن، همه اینا چیه بیان کردن. دلالت بر این داره که میخوام بگم که نماز بر ترک کردنش، بر این که قضا بشه عمدن، هیچ دلیلی وجود نداره براش. اصلا هیچ راهی وجود نداره که بخواد کسی نمازشو بخواد بندازه برای روز بعد، نخونه عمدن. عذر داشته باشه، سفر داشته باشه، تو سفر باشه، وضو ندارین، خب تأخیر هست از وقت اول به وقت دوم. این روش های وجود داره که انشالله بحثش رو خواهم کرد براشون، برای این برادرمون که نیاز دارن. اما اینکه بگه نمازمو نخونیم تا اینکه حالا یه روز، 2 روز، 3 روز بعدها من یه باره بخوانم، این عمل درستی نیست و این صحیح نیست. حتی بعضی از علما گفتن کسی حق نداره نمازهایی که عمدن نخونده قضا کنه اصلا، زیرا که وقتی برای قضا کردن نداره، نماز نداریم که قضا بشه. نماز میبایستید به هر صورتی باشه خوند. خب یعنی شمایی که بیمار هستین در حد توانتون، خب چه کار میکنید؟ نمازتون میخونید. در حدیثی است که رسول الله میفرماید که فصل قائما فان لم تستطع فقاعدا فان لم تستطع فعلى الجنب. میفرماید که اگر شما نمازتون رو ایستاده بخونید، اگر نتونستید با نشستن و اگر نتونستید با پهلو خوابیده. و در روایت دیگر هست که مستلقیاً، اگر نتونستید باز چه کار کنید؟ با هم به صورت به پشت خوابیدین، رو به آسمان، شما میتونید نمازتون رو بخونید، بر پای بدار به همون صورت، حتی با اشاره باید نمازش رو خوند و وقت رو به جا آورد. پس شما میتونید همونجا به همون وضعی که هستین نمازتون وضو بگیرین. وضو نتونستید، برادر، خواهر، همسر، هر کسی باشه کمکتون کنه که وضو بگیرین یا برای شما وضو بگیرن، اصلا مانعی نداره و به همون صورت نمازتون رو میخونید و این ادا هست، قضایی دیگه نداره، نمازتون ان شاء الله قبول هست و هیچ مشکلی هم نداره. شما نمیتونید بگید چون حالا با من یک کیسه ادرار به من وصل بوده دیگه نمیدونه، به هر حال لا یکلف الله نفسا الا وسعها. حالت شما الان این رو میطلبیده، خارج این نیست آخه، درست شما مقصر نیستین در این باره. پس نمازتون درست است و صحیح است و قضایی هم نداره. شما میتونید، یک راهکار وجود داره و اون برای اینکه تکرار نشه برای شما، حالا وضو گرفتن براتون مشکل هست و اینکه هر نماز، هر وعده‌ای بخواید نمازتون رو منفصل بخونید، شما میتونید بین وقت ظهر و عصر و همچنین مغرب و عشا نمازتون رو جمع سوری بخونید. بدونید یعنی اینکه شما صبر کنید نماز ظهر آخرین وقت رو در نظر بگیرید. حالا که دیگه الحمدلله تقویم‌هایی هست، وقت دخول اذان و نماز و همه مشخص هست، شما میتونید 5 دقیقه 10 دقیقه قبل از دخول وقت عصر یا آخر وقت نماز شما بخواید وقت ظهر، شما وضو بگیرید، خودتون آماده کنید، نماز ظهرتون رو بخونید. هنوز به هر حال نمازتون شد تمام بشه، 1 دقیقه 2 دقیقه بعد اذان عصر داده میشه، شما اون زمان هم باز نماز عصرتون میخونید. یعنی با یک وضو 2 نمازتون رو خوندید و هر نمازی هم در وقت خودش بوده و همچنین در وقت مغرب. پس شما هیچ مشکلی براتون پیش نیومده. پس اینجاست که نمازتون نگذارید و فوت بشه که حالا بگید چون مریض بودم نتونستم. نخیر، به هر اندازی که میتونید برای رکوع و سجده چیکار میکنید؟ حرکت‌هایی انجام میدید تا اون زمان، تا اون مقداری که براتون جایز باشه و توانش رو داشته باشید. امیدوارم که
جوابتون رو داده باشم. بله. برادرمون فرمودن که من یک فوتبالیست هستم و وقتی که به هر حال هدف رو بیارم من به سجده میافتم. افرادی منو سرزنش کردن که این عمل شما ریاست و نباید این کار کنید و احتمال هم تا وضو هم نداشته باشید. به هر حال من خودم میدونم که وضو داشتم. میفرمایند که اما شاید در کشور یا در محلی باشه که و جهت قبله درست ندونم کدوم ور هست، اما من سجده خودم رو به جا میارم. آیا اینها الان ایشون فرمودن که منو به هر حال به تشویش انداختن و به شک آیا این کارشون درسته، آیا من میتونم سجده کنم یا نه؟ ببینید، سجده شکر برمیگرده اینکه زمانی یک نعمتی و حاصل بشه برای فرد، یک موفقیتی براتون حاصل بشه، یک پیروزی، به یک نتیجه مثبتی دست پیدا کنید که شما دنبالش بودید، دنبال هدفتون بودید، به هر حال بهش رسیدید، اینجاست که براتون خوشحالی میاد و به پاس این نعمت چه کار میکنید؟ شکر الهی رو به جا میارید و با سجده تشکر میکنید از خداوند اون چیزی که بهتون داده. یعنی این هر وقت یک نعمت، یک موفقیت، چیزی حاصل بشه برای فرد، چه کار میکنه؟ سنت مستحبه که سجده کنه. و به هر حال ولا ان شکرتم لازیدنکم، و مطلوب هست شکر به جا آوردن و حمد و ثنای خداوند را به جا آوردن. عموما چیه؟ مطلوبه. این که این عمل شما ریاست یا نه، من فکر نکنم کسی این جرأت داشته باشه بگه که فلان عمل فلان شخص چیه، در این ریا بوده. ریا یک امر معنوی است که فقط الله متعال از اون مطلع هست و اون میدونه. من و شما نمیتونیم بفهمیم که این عمل این آقا حال ریا بوده یا ریا نیست، زیرا که چرا این کار کرده، برای چی کرده، و یا برای رضایت خداوند بوده یا برای تعریف و مدح و ثنا و یا برای اسم و رسم و اینا، من نمیدونم، شما هم نمیدونید. درسته؟ پس ما نمیتونیم حکم کنیم بر عمل کسی که این عمل شما خالص لوجه الله هست یا نیست. این امر داخلی است، قلبی است و از قصد و از اراده و اون چیزی که در دل هست فقط خداوند عزوجل هست که مطلع هست. پس اینکه این عمل شما ریاست، این تجرع هست بر اون چیزی که شما نمیدونید و بر عمل بر اون چیزی که خدا میدونه و این کار صحیح نیست. اولا محکوم هست، غلط هست که کسی بگه این کار شما ریا هست یا ریا نیست. همچنان که ما نمیتونیم بگیم عمل شما مخلصانه است لله، هرچند ما در ظاهر میگیم که برای خداونده، اما کسی این جرأت رو نداره که به هر حال حکم کنه بر یک عمل بر ابطال یا بر قبول اون 100%. ظاهرا ما یک میان برنامه داریم، بعد از میان برنامه مطلب رو دنبال خواهیم کرد. لا اله الا الله، لا اله الا الله. با سلام مجدد خدمت شما بینندگان عزیز و محترممون، برمیگردیم به سوالی که از برادر فوتبالیستمون رسیده بود با اون اینکه سجده کردن بعد از اینکه ایشون به پیروزی رسیدن یا اینکه خودشون به هر حال گل آوردن درست هست یا نه. و گفتیم که به هر حال شکر نعمت هنگام حصولش مستحب هست و ممدوح هست و طبعا عموما ما مطلوبی که ما در قبال اون نعمت‌هایی که برامون پیش میاد چیکار کنیم؟ شکر الهی را به جا بیاریم. ببینید، این که ایشون موفق شدن، گل آوردن، این که ایشون پیروز شدن، به هر حال این براش نعمت هست یا غیر از این خودش بهتر متوجه هست و یا این پیروزی براش واقعا یک نعمت به حساب میاد، چیزی است که خودش دنبالش بوده برای مستقبل خودش. طبعا اگر یک نعمت باشه به هر حال و نتیجه خوبی براش داشته باشه، چیزی بوده که اوشون دنبالش بودن، طبعا میشه براش سجده شکر کرد و درسته. اما اگر که بگیم از این جهت که این نعمت نمیتونه باشه، خب از دید شما نباشه، برای شما هم چیه؟ درست نیست که سجده کنید، زیرا که یک نعمتی نبوده. اما برای خود ایشون من فکر کنم به هر حال یک پیروزی است، یک سربلندی است، یک آقایی است که ایشون به هر حال سجده شکر کردن و علما بر این هستن. حالا بعضی از علما گفتن که ببینید
وارد نشده. اولا که خود فوتبال، مسابقه فوتبال یک مسابقه بازی شرعی نیست آخه، از حالا از لباس و اینها، ولی در دوندگیش اینا مانی نداره، کاری نداریم. میگن که مسابقات دیگری بوده همیشه در زمان رسول الله صلی الله علیه و آله، اسب سواری، مثلا دوندگی، کشتی یا چیزای دیگه بوده. اون شخص پیروز وقتی که موفق میشه سجده نمیکرده، به هر حال ثابت نشده کسی سجده کنه. حالا نکردن اونها دال بر تحریم بودنش آخه شاید میگیم که نمیتونه باشه. همچنان که گفتیم عموم آیاتی که دلالت بر شکر و به جا آوردن شکر الهی هست، خب میتونیم اینم درش قرار بدیم. حالا به هر حال امیدوارم که خب برادرمون به موفقیت ها انشالله برسه. البته درباره روی به قبله بودن و روی به قبله نبودن درس شکر علما اختلاف دارن. جمهور بر اینن که همانند نماز هست، وضو لازم داره، طرف قبله، جهت قبله طبعا لازم هست که انسان در سجده به طرف قبله سجده کنه. اما در مقابل بعضی از علما بر اینن که این مانند نماز نیست، زیرا که رسول الله صلی الله علیه و آله هر زمانی یک خبر خوشی، پیروزی، موفقیتی براش میرسید سجده میکردن، به افراد هم باش سجده میکردن. اینطور نبوده که رسول الله میفرمود هر کسی وضو نداره سجده نکنه. درسته؟ پس سجده شکر همانند سجده نماز نیست یا مانند نماز نیست، نمیشه قیاس بر نماز گرفت براش. اینجاست که اجازه دادن که همانند نماز نباشه، اجازه دادن که انسان سجده کنه، سجده شکر به جا بیاره، بدون وضو هم که باشه یا بدون جهت قبله هم که باشه، چی گفتن درسته. اما جمهور شاید بگیم که اینجا رأیشون محترمه هست و شاید اولاتر باشه بگیم که انسان در حالتی از پاکی باشه، یعنی وضو داشته باشه و که بخواد سجده کنه. درباره رو به قبله بودن طبعا ایشون سعی خودشون میکنن، اجتهاد میکنن، به نظر خودشون حالا جهت به این ور هست که ایشون سجده کردن، سعی کنه که یک اجتهاد داشته باشه تا به طرف قبله باشه، احترام به رأی جمهور. بله، برادری پرسیدن که اگر کسی از خواب بلند شه و بعد متوجه بشه که به هر حال حالت یعنی آثار جنابت در لباسش باشه و ایشون نمازهایی هم خوندن، حالا میتونه چه کار کنه؟ آیا چند نمازه، آیا آخر نمازش قضا کنه، تندم نمازش قضا کنه؟ ببینید، اولا وقتی که انسان آثار جنابت رو ببینه در لباسش، طبعا غسل بدون شک براش چیه؟ براش واجب میشه. خب باید بره غسل بزنه. این که یک امر به هر حال الزامی است و واجبش هست. اما اینکه نمازهایی که خونده و اون زمان متوجه نبوده، به هر حال بعد متوجه شده، نمازهای خارج در این حالت خونده، ایشون اگر یاد ندارن که چه زمانی براش این حادثه براش رخ داده، آخرین خوابش که کی بوده، چه زمانی بوده، فکر کنید که حالا نماز عصر و مغرب خونده، بعد متوجه شده، میدونه که ایشون بعد از نماز ظهر برای نماز عصر خوابیدن، قبل از نماز عصر خوابیدن، بعد بلند شدن. خب میگیم که پس این حالت براش پیش اومده در همین خواب. درسته؟ چون به هر حال ایشون چیزی یادش نیومده که کی بوده به ضبط. خب نماز ظهر که خونده بوده قبلا، اما نماز عصر و مغربش که خونده با این حالت که حالا فکر کنید بعد از نماز مغرب متوجه شده، حتما میباسی نماز عصرش و نماز مغربش قضا کنه، زیرا که ایشون در حالت بدون طهارت نمازشون خوندن. درسته؟ و میدونید که برای صحت عباداتی که ما انجام میدیم برای نماز حتما میباسی انسان چیه؟ طهارت کامل داشته باشه، یعنی هم غسل داشته باشه، هم چیه؟ وضو. نباید غسل برات واجب باشه، نه هم اینکه بی وضو باشه. حتما برای شرط صحت این عبادت نماز این چیه؟ لازم هست و واجبه. حال اگر اون لحظه مغرب که متوجه شد یادش اومد که فکر کنید بعد از فجرشون خوابیده بودن، رفت نشستن تا نماز شروقشون خوندن، بعد از شروق یک ساعتی گرفتن خوابیدن، یادش اومد که این حالت براش در همون زمان پیش اومده ولی فراموش کرده. درسته؟ یعنی زمان وقوع این حادثه براش چیه؟ معینه الان. پس نماز ظهر هم خوابیده خونده، بعدم خوابیده، بعد نماز عصر و مغربش خونده، به هر حال الان دیگه باید نماز ظهرش هم چیکار کنه؟ 100% میبایستی قضا کنه، زیرا که ایشون میدونن این حالت چه زمانی براش پیش اومده. زمانی براش پیش اومده که چیه؟
که حالا قبل از خواب آخریش بوده و نمازی هم خونده اون زمان و همچنین نمازهای بعد هم خونده. پس اینها به هر حال اقسامش بود که خدمتتون عرض شد. بله. می‌فرماید که فردی وفات کرده و که ایشون در اون زمان خانمش رو طلاق داده بودن، یعنی بذارن بعداً تصادف کرده، همچنین خودش میگه بعد فوت کرده، زنش هم طلاق داده بود، بچه هم دارن، زنش هنوز عده اون تموم نشده. آیا این خانم میتونه ارث رو طلب کنه یا ادعای ارث کنه یا نه؟ ببینید قبل از این هم در اول برنامه ما صحبت شد که طلاق ما دو نوع داریم، طلاق رجعی داریم و طلاق بائن داریم. طلاقی که حالا بعد از طلاق دوم، یعنی طلاق سوم بعد از طلاق سوم باشه یا اینکه طلاق اول باشه. اگر طلاق اول باشه یا طلاق دوم باشه که این حالت براش پیش اومده، طبعا این خانمش هست و عده‌ای که داشتم محول میشه، تبدیل میشه به عده وفات و وفات رو و از همین بعد از حدوث این حالت وفات 4 ماه 10 روز چه کار میکنه؟ میبایستی عده بگیره و در ارث هم طبعا ایشون شریک هستن، ارث دارن، زیرا که تا به حال در ایام رجعه چه کار میشه؟ میگه که این زن اون به حساب میاد، زن فرد به حساب میاد، زیرا که هنوز اراده فرد هست، اراده مرد است. در زمانی که ایشون زنده باشن ایشون میتونن اون رو به هر حال تحت اسمت خودش برگردونه، تحت به حساب فرمان روایی خودش رو برگردونه، اجبار کنه، یعنی میگیم. پس در مقابل اینجا هم که الان که فوت کرده، چون اون این اجازه رو داشته مرد، الان هم از ارثش بهش خواهد رسید. نمیگیم که حالا دیگه ارث نداره. ببینید عدالت اسلام رو در نظر بگیرید، اونجا اجازه به مرد داده و یا قدرت به مرد داده که حتی اگر زنم راضی نباشه در اصل، چون اول به هر حال باشه ازدواج کرده دیگه، الان زمان است که مرد باید تصمیم طلاق بگیره، درسته؟ و حق رجعت داره، مرد میتونه این رو برگردونه. اما حال که وفات کرده، شاید مرد نمیخواسته که اون رو برگردونه، اصلا شاید طلاق هم دوست داشته، قصدش این بوده که عده بگذره و باشه ازدواج نکنه، اون رو برنگردونه اصلا، درسته؟ اما حالا که وفات کرده، چون این قانون براش به هر حال اجازه داده بوده، اجازه شریعت، چیکار میشه کرد؟ میگه که حالا میراث هم حق داره که مطالبه کنه و حق میراث هم داره. اما اگر طلاق سومش باشه، طلاق سوم هست، حالا دیگه بعد از این طلاق اگر مرد وفات کنه، این زن حق ادعای میراث نداره، و میراث هم بهش نخواهد رسید. پس ایشون در اینجا حق طلب ارث نداره. اما اگر که طلاق دوم باشه، بله. سوال بعدی ما این که یک سوالی است که می‌فرمایید اگر کسی اینها که سر خیابان هستند و به هر حال طلب کمک میکنن، اینها که شناخته نیستن، اگر ما به آنها کمک بکنیم یا نکنیم، آیا این جایز هست یا نه و میشه از زکات و اینها به حساب آورد یا نه؟ لطفاً توضیح بدین. و اگر ما بخوایم اونها کمک کنیم، این دلیل بر این که ما گدا رو داریم اضافه میکنیم، اون رو تشریف میکنیم نمیشه؟ بله. به هر حال ببینید اونایی که حالا در مسجد ایستادن یا به هر حال در مجالس ایستادن و خیابان ها ایستادن بعضی موقع و دست دراز میکنن یا طلب کمک میکنن، اینها خارج نیست که یا شما اینن که اونها میشناسیدشون که اوضاع اجتماعیشون چطور هست و اینکه نمیشناسیدشون. معمولا طبعا ناشناس هستن دیگه، درسته؟ نمیشناسیدشون. اگر شناخته باشن که فقیر هستن، مسکین هستن، ندارن، خود طبعا شما بهشون میدین و مستحق هستن و کار درستی است و مانعی ایجاد نمیکنه. زیرا که حالا از اونجایی که سر خیابان دارن میپرسن و سوال میکنن، هرچند زیبا نیست، انسان میتونه اونها رو راهنمایی کنه، اونها رو نصیحت کنه، اما یک روشی که به هر حال اثر داشته باشه
و مفید واقع بشه، نه اهانت باشه. و تا اینکه ما شامل آیه نباشیم که به هر حال آیه میفرماید که و اما السائل فلا تنهر، اما اونایی که به هر حال چیزی میطلبن، کمک میخوان، طلب کمک میکنن، شما با اونها به هر حال بدرفتاری نکنید، تندخویی نکنید، بهشون چیه کمک کنید، حقشون رو بهش بدین. به یک شما میتونید یه مبلغی بهش بدین و از در کنارش برادرانه نصیحتی هم کنید که به هر حال خط و مشیش عوض کنه و از این روش به هر حال کسب و کار نکنه که صحیح نیست. اگر میدونید که ایشون دارند، پس طبعا جایز نیست بهشون بدین، بلکه فقط به نصیحت میپردازین و به هر حال توجیه میکنید اونها که این کار رو نکنن و این صحیح نیست و کار مغرض. اینجاست که پس اگر غنی هست جایز نیست، بلکه شما اون رو نصیحت میکنید. اگر فقیر هست که میدونید فقیر هست، طبعا میدید و صحیح هست. حال اما شما بعضی موقع نمیدونید اصلا نمیشناسیدشون، اکثرا اینطور هستن دیگه که معذرت میخوام که حالا این شخص فقیر هست، مستحق هست یا مستحق نیست. در این صورت ما اون رو ملحق میکنیم به کسی که چیه مستحقه، وگرنه میگیم عموما کسی چیزی رو نمیپرسه مگر اینکه چیکار کنه، مگر که مستحق باشه. زیرا که رسول الله صلی الله علیه و آله میفرماید چه اتقوا النار ولو بشق تمره، از به هر حال بین خودتون آتش به هر حال موانع ایجاد کنید ولو با نصف خرما باشه. درسته؟ پس سزاواره که ما اونها رو به هر حال راهی نکنیم، یه چیزی بهشون بدیم تا اینکه ما شامل اینهای عامه زجر نشیم. یه سوالی که دارم، ما 2 دقیقه بیشتر نداریم، اگر وقت داشتم یک سوال کوتاهی رو مطرح کنم که میفرماید آیا مال حرام زکات داره یا نداره؟ آیا مال حرام که به دست اومده، آخر دقیقه هست دارم من وقتی ندارم، کسی که مالش این سال رو ان در برنامه بعدی مطرح میکنم، زیاد یکم توضیح داره. اگر سوالی از مال حرام به دست آورده باشیم آیا زکات درش تعلق میگیره؟ زکات چی است؟ زکات خود من اموالهم صدقه تطهرهم و تزکیهم. اصل زکات، مبنای زکات بر تطهیر کردن، یعنی پاک کردن نفس انسان هست از بخل و شح و اخلاقهای بد، و همچنین پاک کردن مال از اون چیزی که شاید چیه چاشنی شده باشه، مخلوط شده باشه مال حرام. درسته؟ یعنی مال اصلش پاک بوده، شاید چیزای چیه مخلوط شده باشه. اصل زکات خارج کردن برای تطهیره. اما مالی که از مطلقاً حرام بوده، از حرام به دست آمده باشه، مثل بیع خمر مثلا، این دیگه نمیشه با زکات پاکش کرد. درسته؟ ظاهراً این دیگه مال کلاً حرام است و میبایست فرد از مال خودش چیه کلاً خارج کنه. انشالله دنبال این مطلب یا همین مبحث رو در برنامه بعدیمون انشالله ما بیشتر توضیح میدیم یا از اول بار شروع میکنیم انشالله، زیرا که الان وقتمون چیزی نمونده. و تا برنامه بعدی، سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.